صل علی محمد و آل محمد. آمرزش انبات، خوشنودی روح والدین جمیع مؤمنین گذشته ها، دیگر صلوات بلندتر عنایت کن. اللهم صل علی محمد و آل محمد. خوشنودی روح مطهر بیبی دو عالم فاطمی زهرا صاحب عزای مجلس مادرشان و خوشنودی روح آقا سید الشهدا اصحاب با وفاش دیگر صلوات بلندتر عنایت کن. اللهم صل علی محمد و آل محمد. بسم الله الرحمن الرحیم. یا رحمان و یا رحیم. ابا صالح التماس دعا، آقا جان هر کجا رفتی یاد ما هم با. نجف رفتی کربلا رفتی، التماس دعا یاد ما هم با. آقا جان به زیارت جدد حسین رفتی، آقا به زیارت جدد حسین رفتی، التماس دعا یاد ما هم با. جناب آقا سید الشهدا میگن وقتی بیعت خواستن بیعت ندادن، عزم مکه نمودن. آقا میان مسجد با عبدالله ابن عمر، عبدالله ابن زبیر نشستن. جاسوس امام اومدن وارد مسجد شدن، صدا زدن یبن رسول الله، آقا جان حسین امروز مروان همراه تعداد لشکری وارد مدینه شدن. میگن آقا ابی عبدالله صدا زد ما فرزندان خلفاییم، شما تعبیر از آمدن مروان به مدینه چه دارین؟ صدا زد یا ابن رسول الله ما از این قضیه چیزی نمیفهمیم. صدا زدن من تعبیر من بر این معاویه از دنیا رفته، یزید بر اریکه خلافت اسلام تکیه زده، یعنی که بر خلافت اسلام تکیه زده، از ما بیعت میخوان، شما چه میکنین؟ یک دفعه میگن عبدالله ابن عمر صدا زد ابن رسول الله من دیگه به این خلافت و خلافت بازی و سیاست کاری ندارم، یه گوشه مسجد میشینم سجادم و پهن میکنم، نماز و بندگی خدا میکنم. یعنی با سکوت خودش گفت که من حکومت یزید رو قبول دارم، مهر بر حکومت یزید زد. عبدالله ابن زبیر صدا زد ابن رسول الله من فرار میکنم میرم به مکه. عبدالله ابن زبیر رفت به طرف مکه. جناب سید الشهدا فرمودن من اینجوری نمیمانم، من قیام میکنم در برابر حکومت یزید، سر بلند میکنم. حاکمی مثل یزید که بر اریکه خلافت اسلام تکیه بزنه دیگه باید فاتحه اسلام رو خواند.
اینجا بود میگن نفر والی مدینه نفر فرستادن ابن رسول الله شما رو امشب در میگن دعوت کردن به خلافت به دالون اماره. آقا میگن شبانه آقا ابوالفضل عباس همراه 30 نفر از جوانان بنی هاشم را آوردن، صدا زدن برادرم عباس شما دالون اماره رو محاصره کنین، من میرم داخل دالون اماره. وقتی صدای سلفه مرا شنیدین بریزین داخل دالون اماره از دم کشتار کنید. آقا وارد دالون اماره شدن، آقا رو تحویل گرفتن، صدا زدن آقا جان ای که ما شما رو دعوت کردیم آمدن مروان به یک یعنی معاویه از دنیا رفته، یزید از شما بیعت خواسته. آقا ابی عبدالله صدا زد یعنی بیعت باید علنی باشه، بیعت باید در حضور امت باشه. فردا من در بازار میگم. یک دفعه مروان صدا زد کار دوم اجرا کن، یعنی یزید گفته سرشو از بدن جدا کن. اینجا بود ابی عبدالله میگن بیخ گلوی مروان و گرفت زد به زمین، صدا زد شما میخواین منو بکشید، قبل از اینه که مرا بکشین برادرم عباس معطله، اگر وارد دالون اماره بشن نفری از شما زنده نمیمانه. والی مدینه عبای امام رو درست کرد، با احترام امام خارج شدن. مروان گفت اگر حسین از اینجا بره دیگه دستش به من، دست ما به او نمیرسه. امام وار میگن خارج شد. صبح فردا میگن اومدن با قبر جدشان برادرشان مادر خداحافظی کرد، اومد کنار قبر جدش صدا زد یا جدا دیگر دنیا روزی رسیده که من باید از مجاورت قبرت برم، دیگر دنیا بر من همه جا تنگ شده. میگن یک لحظه بیهوش افتاد روی قبر، تو عالم بیهوشی رسول خدا جدشون دیدن، صدا زدن حسین جانم. میگن جایگاه امام حسین و فردای قیامت نشان داد. صدا زد یا جدا اینجا کجاد؟ صدا زد حسینم این مقام تو به این مقام نمیرسی مگر اخرج الی العراق، باید بری سرزمین عراق به شهادت برسی. خون تو نخل اسلام رو بارور میکنه، خون تو نیازه برای اسلام، برای بارور شدن اسلام. اینجا ابی عبدالله زن و بچه ها رو برداشت با اهل مدینه 27 ماه رجب خداحافظی کردن. میگن یک راست به طرف مکه رفت، یعنی پایگاه اونجا که رسانه نبود بهترین جا مکه بود. ابی عبدالله نرفتن به طرف مکه، به طرف کربلا، یک راست اومد میگن به طرف مکه معظمه. تقریبا 3 شعبان وارد سرزمین مکه و منا شدن. میگن جاسوس ها از همه ممالک و خبر رو رساندن فرزند پیغمبر دست به یزید نداده به بیعت، رفته به طرف مکه. از همه جا مردم برای زیارت خانه خدا و دیدن امام حسین به مکه آمدن.
صدا زدن ابن رسول الله. 4 ماه زیر منبر امام حسین نشسته. امام حسین حکومت یزید را بی پایه و بی بنیاد خان. صدا زد آی مردم، حاکمی مثل یزید دیگه باید فاتح اسلام رو بخوانه. اگر امام حسین به هر جایی هم که میرفت غیر از کربلا شهادت نصیبش بود، باید شهادت جایی واقع میشد که این خون حرکت داشته باشه. میگن تا 9 محرم الحرام در سرزمین مکه و منا بود. 18,000 نفر، 18,000 نامه، یا 14,000 یا 12,000 به نقل تاریخ میگن برای امام حسین از مردم بصره و کوفه نوشته شد ابن رسول الله بیا به طرف ما آقا و سید و مولا نداریم. آقا میگن سلیمان رو به طرف بصره فرستاد. میگن ابن زیاد که والی بصره بود، میگن سلیمان رو گرفت به شهادت رساند. یزید ولایت کوفه هم براش داد، آماده شد بره به جانب کوفه. مسلم ابن عقیل رو هم فرستاد، صدا زد تو برو به جانب مردم کوفه. اگر میگن مردم کوفه را دیدی، حقیقت را دیدی، نامه ای به من بفرست، من میام به جانب کوفه. اینجا بود مسلم و اومدن وارد کوفه. او بیعت‌هایی که شد مسلم به شهادت رسید. روز عید قربان هیچ خبر به طرف نامه‌ای به امام نرسید. میگن قیس ابن مسهر سیداوی رابط بین امام و مسلم بین را گرفتن، به شهادت رسیدن. امام روز 9 ذوالحجه آماده شد. میگن حاجی‌ها دارن به طرف صحرای عرفا میرن. ابی عبدالله حج رو بر عمره تمام کرد. میگن حج و بر عمره تمام کرد. شبانه کاروان بس به طرف کربلا داره میره. جمعیتی دیدن یک کاروانی غریبانه داره از مکه خارج میشن. اول گفتن شاید یهود و نصاران برای تجارت اومدن، به اهداف اسلام کاری ندارن. اما میگن وقتی نزدیک اومدن دیدن رو بیرق ها نوشته است لا اله الا الله یا محمد رسول الله. گفتن اینا که اسلامن. بریم به سرپرستی کاروان یک چیزی میگیم. آخه موسم حج نباید خانه خدا را باید در این موقع خالی از سکنه کنیم. وقتی اومدن چشمشان همه افتاد به وجود مقدس امام حسین. صدا زدن ابن رسول الله شما دارین کجا میرین آقا جان؟ صدا زدن مردم من دارم از مکه خارج میشم. مأموران یزید قصد داشتن مرا در مدینه به قتل برسانن، نشد. تعدادی رو به عنوان حاجی فرستادن. بین شماست که اینها روز عید قربان مرا در زیر احرامی خنجر پوشیدن که در طواف خانه خدا مرا به شهادت برسانند.
من میرم نه ای که از ترس جان میرم، من به خاطری که خانه خدا در امنیت بمانه من دارم میرم. اما صدا زد مردم حج من جای دیگریه، کعبه من جای دیگریه. صدا زد مردم شما سعی و صفا دارید، منم سعی و صفا دارم. صدا زد مردم شما سر می تراشین لیک من سر می دهم، روم از کعبه گل آی به سوی کعبه دل. صدا زد مردم شما قربانی دارین. یک دفعه اشاره کرد به قرآنی های خودش، اشاره کرد به شبه پیغمبر علی اکبر، اشاره کرد به یادگار برادرش قاسم ابوالفضل عباس، به قنداق علی اصغر یارانش که اینها همه قربانی های منه، اینا در منای عشق همه سر میدهن. صدا زد مردم شما سعی و صفا دارین، منم سعی و صفا دارم. 72 مرتبه ای روز عاشورا از قتلگاه به خیمه ها، از خیمه ها به قتلگاه، روز عاشورا میگن ابی عبدالله الحسین، هر شهیدی که به زمین می افتاد از بالای عرش صدا میزد السلام علیک یا ابا عبدالله. اون لحظه ابی عبدالله می آمد بالین او شهید، سرشو در بغل می گرفت، یک نگاهی به چهره امام حسین جان به جانان تسلیم می کرد، دنیا میره. هر شهیدی که به زمین بیفتاده روز عاشورا میگن ابی عبدالله از طفل شیرخوارم، از طفل شیرخوارم تشنه تر بوده. آی فعالیت امام حسین در کربلا از همه بالا بوده. از صبح عاشورا رفته برای مردم خطبه خوانده، پای هر جنازه و شهید هی به قتلگاهی هی به خیبه ها بوده. ابی عبدالله حرکت کردن تا اومدن، میگن اومدن به وادی سرزمین کربلا. آی روز دوم محرم الحرام رسید، روز دوم محرم الحرام وارد سرزمین کربلا شد. میگن دیدن اسب امام حرکت نمی کنه، میگن تقل تاریخ 10 اسب عوض کرد، هیچ اسبی حرکت نکرد. آی صدا زدن نامه زمین چیز، گفتن آقا جان قادسیه، قاضریه، مالیه، دشت نینوا، شد الفرات می نامن. آیا نام دیگر نداره؟ گفتن آقا جان اینجا رو نینوا می نامن. میگن یک دفعه از رأس پیاده شد، پناه میبرم به خدا شرعی زمین. آی صدا زد جوانان پیاده شید، آی بار به مقصد رسید، از این زمین یک قدم جلوتر نخواهم رفت. عزیزان پیاده شید، آی که بار به مقصد رسید. همه پیاده شدن. امروز اهل بیت پیغمبر، اهل حرم امام حسین با یک احترام خاصی از ناقه ها پیاده شدن. جوانان اومدن دور محمل حضرت زینب رو گرفتن. آقا علی اکبر دست عنبر رو گرفته، قاسم بهار ناقه رو نگه داشته. آقا ابوالفضل عباس اومد کنده زانو رو زمین زد، صدا زد خواهر جان من پاتو بذار رو زانوی برادر، دستتو بذار رو شانه
داداش و خواهرم زینب، بیبی زینب اومد صدا زد برادر جان حسین بیا از این سرزمین بریم. تا در این زمین پیاده شدیم داداش گویا تمام غمها تو قلب من نشست. صدا زد خواهر جان زینب، خواهرم آماده اسارت باش، خواهرم آماده اسارت باش. روا شدن حاجات گرفتاری اهل اسلام، فلج آقامون امام زمان، شفاء جمیع کل مریضان، اینام نزد خدا خیلی آبرو داره. در حدیث کذا اگه نام بهترین عالم رسول الله امیر المؤمنین حسنین همه خدا این نام رو 3 مرتبه یاد میکنه، هم فاطمه و ابوها و بلا و بلو. هر جا نشستی 3 مرتبه سوز دل صدا بزن یا زهرا یا زهرا یا زهرا. خوشنودی روح مطهر بیبی عالم فاطمه زهرا، خوشنودی روح مطهر آقا سید الشهدا اصحاب با وفاش صلوات بلند نماز چی عیان است